بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده مهربان. دوستان عزیز و گرامی، الله متعال ما و شما را حفظ بکنه و در پناه خود نگه داره. عزیزان گرامی، عملکرد ما انسان ها اگر مثبت باشه، پاداش الله سبحانه و تعالی در آخرت برایمان میده که اون پاداش در واقع بهشت پروردگار و رضایت پروردگاره. یک نکته قابل تفهیم در اینجا: بعضی از ماها متاسفانه و بدبختانه نعمت را بر منعم بالا میدانیم. یعنی الله که خودش منعم و نعمت میده و باید اون را از همه چیز بالاتر بدانیم. شکر نعمت باید داشته باشیم. الله متعال در قبال عباداتی که ما در دنیا انجام میدیم و در قبال در واقع نیکویی هایی که ما در دنیا میکنیم، الله چی میده؟ پاداش میده. وقتی پاداش میده، الله سبحانه و تعالی پاداش رو از خود الله متعال مقدم ندانه. یک فرد عبادت میکنه، با او میگه چرا تو عبادت میکنی؟ میگه به خاطر این که از جهنم نجات پیدا بکنم و وارد بهشت بشم. این حرف بسیار خوبی است، از یک لحاظ نگاه میکنیم جنبه خوبی داره، ولی در واقع و در حقیقت به این باید نباشیم، به این باور نباشیم که من عبادت میکنم تا اینکه از جهنم نجات پیدا بکنم و وارد بهشت بشم. در واقع حقیقت مسئله اینه که ما عبادت میکنیم تا اینکه الله متعال از ما راضی بشه. ما عبادت میکنیم تا اینکه رضایت پروردگار را به دست بیاریم. عبادت میکنیم به خاطر اینکه خدایمان از ما راضی بشه. عبادت میکنیم تا اینکه الله متعال در پاس رضایت خود به ما نعمت بده. یعنی رضایتمندی الله در فوق قرار بگیره، در اولویت قرار بگیره. ما الله من رو عبادت میکنیم. به قول یکی از دوستان خدا که میگه من خدا را چنان عبادت میکنم که در توانم هست و الله شایسته آن است، ولی در واقع من در طمع این نیستم که الله سبحانه و تعالی به من بهشت بده. من خدا را عبادت میکنم عبادتش. اون الله است که میخواه بپذیره، میخواه به بهشت ببره، میخواه به جهنم. حتی میگه اگر خدایا مرا در جهنم ببری، اهل جهنم را خبر میکنم که خدا رو دوست دارم. نگاه کنید، این طرز فکر دوستان خدا بوده و این در واقع باید طرز فکر کل ما مؤمنا باشه. ما عبادت میکنیم تا اینکه الله راضی باشه، نه اینکه تنها بهشت به دست